بچه مارک شده خودم با هم بزنیم. حسین اینجا حسین علی سفیده درگه رفتی چونه؟ That was close. Throwing smoke. Planting some text. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to چرا تو من رو فینیش دارم امیدوارم که نمیباشی hostile mortar strike incoming. He's throwing smoke. Fire. Throwing smoke. Got an armor box. Some text. Fire. Don't worry, I've got you. Enemy movement. Friendly airstrike in the AO. Survive, good job. واه Check your fire. کجا بریدی؟ Smoke. حاجی چی کار میکنی؟ یارو از بالا سر شما نرد کرد تو سر من خودی تیرش بزنی حداقل چی بگیری؟ Check your fire. مشکل Check your fire. یکی داونه دوتا داونه نه علی بکتونه نمیه Throwing smoke. Planting mine. 10 remaining, keep it up. حاجی من که ریکشوی داشتم و علی چرا رفتیم؟ حاجی میومدی سمت زون نمیدیم یکی هم که دراز کشید بکت Airstrike, find اصلا cover. مهم نیست بیا اینجا بیا اینجا اینا هر میزادم به خدا میگه علی نمیشه Enemy precision نیستم airstrike, find cover. نه ما تمام Moving. صادق نیستم Throwing smoke. گوشه است گوشه است ای بابا بابا همشون یه دونشون از طرف بزن Don't shoot me. You're in. داری چیزی نکنه بزن پرسیژن هم تو تپایی داشتم یه تپایی کم اومدتر همون خونه هست اومدم Flash out. بابا
دمیجه اینم زدم. بابا چی اینم زدم. اوپن پشتشا Enemy movement. اینم فور Throwing smoke. ما فقط تو شوله جفت میکردم. او آیدی درمایت گارد فول هند گارد فول هند کامرم علی ترمایته برو Don't say I never gave you anything. برو اومدم پشتتم فقط پشت خونه نه اولینات بانش نایس. نمگات بودم این چیزی مثل پلیران میرن میره خود او پایین نمیر محمد روت نش کجا رو صفه پکت دارم بریم Throwing smoke. بیان برای کامر علی Target marked. برو صادق صادق هست هست. شور کنم صادق هست شور کن بچه ها اومدن بیان بچه رو هوا بچه اومدن های او بچه او برو تو برس صادق دیگه نمیشه این دو کاور